وایل سلام. سلام. خوبی؟ خوب. چه خبر؟ چی کنی؟ ها؟ چی بازی کنی؟ رفتم چپک درمک میام باز سوسه دنبال اینه هم باید دنبال اینه بذار برم سرم گشت یالا بخیر. سلام. سلام. خودتون خانه خوبی؟ خیلی ممنون. خسته نباشی. سلامت. بخیر. وای. ستوری تو. ترمه شدم. بیا تا پنجه تا باز کنم برای هم بگل بشی درست شده بریم همون بزنیم Se koy şampuna düş seansı ti var sertte bir şey. Şampu betey. Bet yelerini suze. Şampu betse seansı.
همون پیش حولی نمیاد یه حولی هم یه روز دیگه بسون آسیب برو نه داخل همون طبعا همون بکنیم اکنون رو تا اوضاع کنیم او داغه تا او سرد روزان سرش خب دستر تا خوش سارا بوست طب نکن سلام. خدا خوبی؟ چه خبر؟ قربان در خدمتی. ممنون. یه مقدار همین هوا تغذیه بردیم سید رختکن کارشناسی اینو باید بشوبی هم هزینهشو بالای سرویس دیگه کسی ما در هفتیم اینو وای چطوری؟ وای خوبی؟ نه سلام علیکم خسته نبود چه خبر؟ ارادت خوبه؟ سلام علیکم وای یالا سلام خسته نبود کلک قشنگ یا؟ بگه شنگای شوش دا؟ همون موزیک چه شنگای سلینی که ندرای سیتی؟ شادو چطوری تو؟ این خنه که دیشی خواب بیا این سایه پشت اتاق هم سایه هستو این سرامی گل که سردین ها دیشی خواب الان گل که هستو خب از دست بکشو ما هی آرد خالی کردیم منو نوری ها با این ماشین هی آرد خالی کردیم لباسن هم کسی بود میتونه لباسن هم عوض کنم دراش تاب شروع ها باش تمام یه لباسن هم عوض کنم اینو ایدو نتاره
بیا رای بیا سرش شونه که سرش خیسه تازه اینو تا خوش کنم. بیا من بیان کلات بیا من قشنگ نیستی الان دارم رفتی سخت سروری سروری چه سرت هاش قشنگ این نقش بیا کنی که باد نبرش کن اینه بیا تو ایرو اینه بیا بو ایرو نه نقش باید واس کنی بعد نقش کوتاهی نه نه بلش همینطوری نیفت. نقش باید بو اینه که باد نبرش کن ما که باد نبرش باید چیز گرده همشه سه تو باید کنی که باید کناسید نه ایسن هاش ایسن داشت ایسنو خرویش الانش دلش کن اول چه سیکل خوش بریده اینه بوز گردن ایران که باند نبرش وقتی دو سرخ سوری کردی کسی که باز کنک و رنگ لباسه تی قرمزه ها این لباس بهتره اونو کوتاه زیان نباید برام گرما نه یا آسون کوتاه چیزی به قدیده گرما به قدیده سوزونه از زیان به همین رم شانس برای در بادش کنم سیگانی که بادش کنم لباسا تا نکو خواست بشونش لباسه نه آرد خالی کردی یه چویه بخیریم چی کنیم؟ منیم اگر همین فرنسه که سی باقسی سریم که شاده و این موقعی رای باقسان خرابی کنه تا فرنسه شو هست با برای این جای بود من یه پایه منه یه همساین یارو نصفش کنم دو تا پایه بس هم پیدا نه دو تا بس چی؟ یا وزینو شارش یا نه دو تا مرغتی زدیم تا این دو تا بسی بری بهش بزنیم در روز برای من مورد اوبی خیلی پایه سال تا برن بود اون درخت چنار محکمه دو مبر درخت چنار برای من 4 تا خدا تا پایه بریم بیاریم برای چوی نیغه کم بیش چوی خواستم حالا نخرد دوشتا تو زارش کم بینه خوب بسیش چوی میوه بش تا بخیر خر صبونه خر میوه خر همون موزه میلیش شونه میلیش خیسه شون بوند شو تمام یه فرانسه بزنیم ایرو این محوطه کیلو بازه خب ایرو شادو به یا رو داخل ایرو یه رب بازه خب اشتباه کرد ایرو بگم میبینیم یا الان پلنگ اینه خرابی کنیم ما باید ایرو بزنیم ایرو الان بله داخل باغ سه یه رهن باید بندیم خب ها اینا خراب کرده یه زمین چیه ما میزنیم یه زمین چه خیسه این خراب چی این کار شادو یا ها این خیاره اینه یه مال که زمین خیسه یه هم گرم میشه هر جا که سرده سعی دوست داره مثلا همون رو استراحت کنه خب بیله برن درست حالا ما رهن باید اینو بندیم باید جلوی نه یه پایه زنی میرو یه پایه یه دری زنی میرو این فرانسه که بریم تا آخر یه رهنی بندیم که در نیاد داخل یا بخواه بیام من این محوطه آزاد تابی خیلی یه پایه زنی میرو یه پایه میزنی میرو سه تا پایه یکی دو تا سه تا پایه زنی با کلند بیارم نه ایشش خبرست بو و یو ها ایشش خبرست بو و یو دره مشکنه بیا ها مشکنه بنیرسی درش مشکنه نمیرو خب باید به آخر باید چی بزنیم مشکنه بیا آمده سه یه پایه دو پایه سه تا پایه باید بزنیم که دیگه سگ یا مرغ نرن داخل باغچه خراب نکنه ها ده این باید چه کلند برام چی نمیشه مشکنه بیا اندازه
پایه که سوزده بریم همین مده بریمش بزرگتری بهتر نی؟ ها؟ میرو نه مثلا نمیشه که بالا برو واسه کوتاه ببندی منو برو یه باکسی ما از اومد من میبندی بس میری بهتر ها میری واجه اصلا دنیا واجه اصلا چون میری تمام جا پانی دارم حوال باشیم بیا بیا سنگ داره ها؟ بیا میره برو تو میره برو شایدم بسیم صدا بس ها سنگ داره همین بیچیدی ها؟ سیدی الاماره همینه ها یه فرمون شنسیمانی خوب است سه تا یه پایه دو پایه سه پایه نی بندی درش هم سی بروری سیر این مادر تیا ها؟ نه خدا نه سکن درم واضح همسایه بشی رفت شما تمام شو آخس برام مشکل داره میشه بالا این چیزی نیست بالا بنده خدا
گوشم نار زنگ بزن. آرام نخشان. سلام علیکم. مادر خوبی؟ چه خبر؟ پای بانگ بچیدی همه رحمه تایرو در باز بیام. سلام سلام یالا یالا. سلام سلام چه خبر؟ خیلی خوشی زحمت چشی مادر. زحمت چشی دست در نکنه. در باز بی رو همسایه داره بهش استفاده کنه ایره بیا. در باز خیلی خوشی بفرم. چه خبر؟ خوبی بهتری؟ ما همین درگیر آبیاریم سر نیزنیم باید بخش. خدا باشه فهمیدش از ساجم بود فهمید چه سردار حال بهتره دردی که؟ شو الو؟ زنگ بزنید تا لااقل خون بیام بیاردم که خواستی بیای خدا گفتم ماشیال زاد خاکی بدیان به خاطر همین لاستیک اینو گیرونیوبی بدیان به زاد خاکی بفرمایید رو خیلی خشوی ما هم سرد نزیم یا میکنم خوبی خیلی داری سلام خوبی سلام سلام مادر بزرگ سلام زمان دست در نکنه خیلی خشوی راحت بیا مادر بزرگم بسکوت و رسید ها دست در نکنه این مادر بزرگ و رسید هزار چیزم مادر و رسید بطبع نه اول در آواز بخرم و بس بیایی در بهتر بازی گرمای مادر خیلی خشومه زحمت چشی خوبی را خیلی بفرما در واسه بی زحمت روحل بکن بدم این همه ناخی پر آزان نبه اون رو کنی نه الواقع نیخواد آستا خیلی خشومه مادر زحمت چشید بفرما بیش خیلی زحمت بیوش چه خبر؟ سلامت خبر چی شاهد شد زبون بیش تی مادر بزرگ بیش رو بیشی تی مادر بزرگ باری کلا خوبی باری هم هست خوبی سلامتی خیلی خشمه مادر چه خبر همسایه چی که نسرتی زنه؟ پرسی ما نمیکنه یا نه؟ همیشه پرسی کنه ما هم بار درگیر همیده الان یا خورده هم خیلی یا خورده هم شرایط سخته ما هم درگیر مسائل باغ و دیر سرتی زنیم و بزرگی خود بخش سلامت بود مادر خیلی خشمه ای وحضی زنده ستوری باغ ستوری او دوریانه باغ هم خدایا شکر امسال بارندگی بی او خوبه او هم بد نیم او همون سر چشمه کشیم امسال اینگاه دست دوله لونه نم در کار هرچه بی پارسال در دوله خرابکاری که در رفتیم با کمک همسایه یه مقدار پیلزم کردیم دوله نه او نه چشمه کشیم آوردیم نه او هم دوریم بد نیم درد سر که خوبی داشتیم و قبول نشدم پس طوری پیش برمه هموش مرجی از یافتان دایی
یا رایت پوست نبود داخل تو بشقاب یاد نشون میکنه که نیست میشه بشقاب سوسه کنه بشقاب بیاد میشه بیا بشقاب تمامش کنم. حالا دست آشغال بکن. حالا میشه دست میشه خب باز بزنش که ده مده قدر گرمه شهرام تشم هم گرمه ها خیلی خنوتری با مسائل رفته توی با یا خوبی معقول خیلی جرم این دور از شهر یه خورده اتفاق یه خورده خنایتر تیما ما رایت جرم خیلی اون سال جرم یعنی انسان یه خورده هم قطعی برق من شهر همین نونوری مان اختار ما دانه ما قطعی برق با خاطری باید موتور برق استفاده کنیم روزی 2 ساعت قرار برق تو بود و این نونواری که هم پسر همون اختارش دانشه باید موتور برق تهیه کنیم بله ها یه مقدارش هم دارن قطعی کنن بله خیلی بس جامعتی میده سلامت و خیلی خوشومی مادر زحمت چشید زحمت چشید اما ای به خیلی بهتری میخوام من در خورده هم چه راضی خردیم مادر خیلی خوشومی زحمت چشید ما یه صحبتش نو معمولا راست دیگه و ما خدمت میام گوشم نجرفتی بله من گفتم یه آموز من سر وقت دوره خب چه تیلی دوره بینه بیا مخون این بیایی رو بخون زفتشی چه دارم ایشنم چه سیم گفت من گفتم خواهم رم این کلچه گوشم نجرفت چی از بیکاره و من گفتم دایی بچه صاحب داره دایی داره آمو داره این بچه خوش صبحی من نظام پیو بود گوشه من نجرفتی بیر خان زرتش کن بله و گفتم یه صبح ادا کن داری که گوشه من نجرفتی من نه درسته کاملا فرمایش یا سی صبح کار دستی ده خونه و تایسی چطور یه نبزار چیدی اومدی گو میخوام تو بزارجش که میخوام شکرم چه قانون کوری رایده چه تینجا بکنی آموز بیای صدا کنی سال قانون رایده وانه نه مادر همه میزنم من صحبته یه درست پیش آموش میره که خواهم سر یه دور بزنم ما گفت سر وقت حالا نومه بی نه میره همی بینده خدا ما هم عنوان میمون گفت نیو بگو میو هم میمون بی واقعا ما گفت بشیده هم دینا گو تی تایسی در جوش بگویسه چیو بیهای بیمورده مشت کوری بیهی ما هم بهش گفتیم گو ایال بار بیام 5 اولاد دارم زنم قبول نیکه که این بچه جوم ها برادر ما قبول کنم حالا دوممه که انشالله یه بزرگو بی مو خانم هم ده گفتیم یه حرف اصلا مزه یه حرف زشته و اصلا بچه راهناره نه هم بعد خدا هم ده گیرم ولی حالا من فکرشی که مثلا بیای کار کنه مثلا منتظری که ما جواب مثبتش بدیم انده دورم خواه یه خوش باید بزرگ بود درس بخونه شاید دکتر محله جای برسه قانونا کل قانون را داد تو سکوی بیش میرسید بزرگ چردم هی به میگه که یه همسایه لی فامیل رو مسخره میکنه نیگه برای دور جوت بیا و اوسنی ترسان ولی حالا بعد من کل بیچ موردمش بله مایل من اومد زلان چه یه سور درد سری بوسید بله باز بهش بگید یا نه نه بهش نگفتم که اینه گفتم خوش یه باید دست صبح بگید یه دست خوش بزرگی بزرگی بگید صبح هر درس خونه هر سال خوش درسشی چی کنی بله گفت بیا دستور تو چی بیا به دستور چی گویی حتی نمونه منظوری چی بیه یاره بگید تا هر چه جزایی تیمانی تا چه جایی بله اگه من اینو هاش بگم نه در ما کارش نمیشیم گفتیم نی بیاد حرفی چیزی نی غیر قانونیه خوب نی اوسو چه ده گوش نجدم تا جارش بزرگی سیدی هم بد سته ده نی تایشی بد دست درش کنی نه شما موش نه هم نه در تو من چی خراجی دستی بوسنه ای به آقا هم نه آریده بیای صحبت کنی بس نوردی و من خدا بزرگ چردی صاحب نه خود صاحب شد
به بچه خطه هر نه ما عروسی دیمان خد از نظر بگو قانونی تو ما آوردمش تو کوری بی چی سما ادا کنی چی سر کار اکچه دی برای کار کنی ما مرگاستان دایی سال دردسری بوسید گوشم نجرافتی گری نه گرام بله. جو آمود داره دایی داری و سیاست کاری کنی هم گری نه بله بیان ای بچه چی چی مصاب کنشه بقیه بگم میکرمه بیان نگرم بله بله خب گری نه بسی گوشم نجرافتی خو ای اون خودیست و داوجی شما خواست نبود درد سر خواست نبود زحمت خواست دعوت کنی زحمت بین بره نیست یه سیاست خواهد هر دنیا ناری بیاره اگر اومیدو هر نمی که روش بی نه خدا ما اگر گفتیم قرار بیا ایتنی یه حرف بزنیم ما نه بزرگ چه نه هر وقت چه خوش قبول چه وقت افتادی پر خوش چی کنه بزنش خوش هست و چی تیدن زوزه نبریخه ما بهش گفتیم میمون الان ما نی با میمون بگو میمون گفتیم بیا بشی ولی خب نونستیم چی خواهی حرف بزنه ما اصلا تا حالا ما شکیم مثلا تعذیبیم که داری یه حرف بزنه ما یه 5 سال شی با 20 سال شو بود خوش انشالله حالا دنون ولی خواهم برم با مادرم صحبت کنم با مادر هم ما احترام مادر تو داریم احترام پدر بزرگ رایل دونیم ما بس نه ما یا قبلا بدونستیم تیخی یا میخوام که رابطمون خوب و خوشخواهندی بریم یه رفت آمد کنیم با هم نه متاسفانه اگر که ما همینطور راحتیم ولی یه بخی الان پیشنهاد یه حرفی ما نظرمون با جناب عالی مخالف و با آموش گفتم حالا ما در درست گفتیم ما قانون هنیتر مزامو بود از راه قانونی ما از راه اداره بزرسی اون شکایت کنیم چشیم شد لازم اگر بخواد ادامه بده نمیشه مدونستم که کوچه سر درد سری زنده همینه سختی داره مشکلات پیش یا خواب حالش هستی خیلی نماز بخونی؟ خیلی دست نماز بگیر وضو بگیر همون سرویس بهداشتی آب خوبه تا من برم تا ایراد نماز بخونی یه سرویس وقتی هم میخوام بیام همین بر سرویس بهداشتی همین بر دست نماز بگیر وضو بگیر ها ما هم یه همسایه کار پسول دارم علایم این داخل هم برم داخل هم چه داره همون داخل وضو بگیر همین که همسایه دارم بیا سبحان ربی عظیم بحمده یا باید میو جلو برای تینه نمیشه خواهم برای تینه نه یا که بچه باید میو جلو
این مال خمو بینید ته همسایه سیمو برد. اینو باید نصفش کنی، خیلی بزرگی. 3 تا پای تا فنس باندیمش. رایل با کلات من سره گرمه بقیه تو کلات من همه می بیرون کلات من سر خب بیا تو برای این مادر بزرگ بشین بیا یا باید نصفش کنی خیلی بزرگی آیو اینه تا ایزانه نصفش کنیم یا یه اندازه اینه بود اندازه ایو یعنی ایرو یا نه ای با ایرو خواه نمیشه ایرو ببینیم یه سیدرش در رفت آمد این مرغ و این سگ و این شاده اینه در نرن داخل سبزیلی کسی بکنه مردم پوش برمون پاش هستی؟ رو تا بریم با فرما تا بریم که مادر برو بشیم یه بگی این همه این ایرو تا برده بکنی تا بس؟ نه تا بریم بعد نیم کار درست شد برعکس سمتر ها مثلا تاش جوری همین نمیشه با یاس ها نه تو نمیشه این داخلی یاسی ممکنه برده امیر بیا بعد با سیمان بریزیم شن سیمان فرم شن سیمان بریزیم که محکم بود خب این شمی بندی هم پای این شمی بندی میو ها ها این بندی می تا بری رو خب تا یکی نبود تا اینو بندی میو رای ده این بندی میو ایل بهتره سیدرش این بندی این بلندتره این بیار میرو اینه یو خب دست نزد مادر بزرگ نمازی خونه رای بزرگتری خواه دست نزد مازی بود دست زد وارد کنار راهیل همه کمک میکنه یه مار سخت یه دیناز من رفتم به زمین تازه رو مار؟ مار گرماه یه همسایه یه مار سختی داخل زمینه گرما برعکس نامشونه لفتوش هم نمکه درشونه درش برعکسش اینو ما حتما شنسیمان بریزیم خب شنسیمان نریزیم کار خوب عالیو باید گاری سیمان درست کنیم دو تای خوب دو تا فرم شنی خوب با یه نصف سیمان فنس باید به امروز سیمان بریزیم فردا فنس بندی عادی نیمو اون فنس بندی امید تا پس این خوش ها نه تا اگر خوش کنی بندی انو بیاریم تا مادر از نماز خونده بیاریم ما چه خون
بیا دست باش. نه ده بهتره ده این مرغ اینه نرنده به راه اذیتمون کنه. این سبزیت خدا نکرده آلوده ببون و یه دو تا پایه هم باید دیم زیریو دونی؟ یه اومد نه گرما ما خونی شه یا با دومه یا با باشه باندیم خاطر بالا دو پایه دیم ایرو تخته نخی نیخی؟ تخته نخی؟ ها سی قولی خامش ها؟ چند رو ده خامش یه نه یه باش یه دو تا پایه دیم زیرش برای بالا خیلی اومد دومه ایرو گرما اولی که بزید نه یه اوشو خوابی بعضو خانی خواه ریونگر قشنگ سوس یادنه خیلی مشخابشو بسینیم بریم مشخاب بیا تا برسی نهار قیچینه بیا تا با قیچی بزنش خیلی قیچی کن اینو باید هی بره بالاتر باستیم بوندش تا باستیم باید نمیشه خورده بیا دومه بیا تا برای ده مادر ما چه خونده تا برای لغونو بخیریم خیلی مردومه با بایرش بالا خیلی مردومه پایدیم تا پایش تا ببینیم بیا رایل بیا یه خورده مایه بزنیمش کن کم مایه نه مایه ظرفشویی نه دستشویی
هیچ مای ظرفی بزنیم فکر کنم کار بود شکل پای درخت رو طبعا داخل بزنیمش او داخل است بیو باید بیو خیلی تو باید مادر قبول نمازت قبول طاعت عبادات قبول گوش یا تو خورده باقصه زی میرو یا دم فنسه یا تا پای زیم که مرغ و این سه گینه ندارن داخلش بدم فقط همون اصلا بکنم نیستو ها؟ کتوز کنی همین داخل همین را بس میشه نه سایه ای رو استراحتی کنی بیا تا قیسی نبرد قیسی نبرد بسون مخه تا نار بسون مخه ما نونستیم با بدون هماهنگی لاغل بدونستیم این لاغل یه نهاری کبابی بکردیم اینو همین خود یه زنگی بزن لاغل تا خون بیام بیار این لاغل سلامت نه نگران نبون انشاءالله درستی بود این بنده خدا هم بدون هماهنگی هم مردم سیاست مگه داریم نه سیاست مداریم نخواه لعه مبینید نه کار خوبه چارم کار زود اینا همین باقصه سبزیزه همین همین باقچه خمونه ریحونه تمیز بدو خیار و گوجه و بادمجون اینه کاشیم انشالله یواش یواشی در کار هم زحمت مثل نمیشه بله بله دیگه نه چرموی بینه یه چیز دوش بینه درد سر بازم کاره هی خورده انشالله او هم بعد نه امسال بارندگی بی چشمن ها یه خورده بعضی همین مردم میبرن این لوله نه دستش اینه نمونه اذیت میکنه باید هفته یه بار بریم سرکشی کنیم یا آدم ناشی قد شو کنه خیلی نبینیم اگر یه رو قد نکنن یوخ مال همه مال اشایر مال دامدار مال همه ازش استفاده کنه ما هم میگم رعایت کنه بعضی موقع ما و همسایه گم دامداری گم امروز نوبت تو فردا 10 منه موقعی نوبت منه سرنگاری کنیم بچه این یه خورده اذیتی تا کاسه من کاسه نمیدینش خواهد عاشق دوی تو
Valla güzel. Ray bir kaşan bir şey var bir şey başka bir şey. Ama şimdi tamam bak başladı buna. Benim sabah tabii. نه میخوام خوردی همسایه همین علف زمین چینده هی باریکنی برید. همین این بنده خدا قراره یه گرد فیسینم یه برای یه بازغاله به توی دوم هم یه 5-6 تا نیسان بانت بارزی سومده هی ماشین رو میشه هی برید. وظیفش باید رو قشنگ مشخصه. مهم میخوام geçen bir taraftim. شما در فرانسه راجع می‌کنی. من چرا یا هم رسید کن. ما بخش ده. اون هماهنگی و برنامه‌ریزی. من در مسئله. هرچند بخصاصی. در باید یه همه سنسر ممیلاجی چیزه طوری نیه ما ده راحت بود. دست در نکن تا ما یه تا استیت سورتی استراحتی که تا می تا فرموشن بیان. همیشه اون در بیه همیشه نماز کنه یه چیزه در بیرون باز بود خیلی کتای خالی. استراحت. مادر یه سورتی بزنیم و بین تا فرموشن بیان. بیده نمیکنه. برای ما که میتونی تا فرموشن بیاریم. تا فرموشن خود تا.
خورده سیما نداشتیم یه خورده به همسایه سیما برد هستوی بریم میشه بس ها؟ بس دو فورم بس برا بوده یه رد داره بس اینه رو تا یه ظرف با هم بیاریم دو تا بس چی؟ یه ذره کزرش که زمین تو بود دوباره جای خواهی نرسه تو خورده اون داخل سریع خب بس یو بس بعد نیست که ما استعمالی با مخالی کیم باش یه چیزی برو شوتش بیاد بذار بکنم خیلی خیلی